سلام، من ادمین چنل استلینا هستم و در این ویدیو میخوام براتون در مورد مایکل جردن، پرتاب کننده افسانه‌ای بسکتبال و سابلیمینال افزایش مهارت در بسکتبال و موفقیت به سبک مایکل جردن براتون بگم. اگه چنل رو ساب نداری ساب کن و زنگوله رو هم بزن تا زودتر از ویدیوهای جدید با خبر بشی. اگه دوستای رشته ورزشی بسکتبال هستی احتمالاً اسم مایکل جردن رو شنیدی. با تحصیل مایکل جردن پرتاب کننده افسانه‌ای و ثروتمندترین ورزشکار جهان، برترین بازیکن بسکتبال در همه زمان هست. این بازیکن حرفه‌ای سابق بسکتبال اهل آمریکا، پادشاه بسکتبال و ثروت، الهام بخش و اسطوره بسکتبال و موفقیت. اما چه چیزی مایکل جردن رو اینقدر موفق کرد؟ یه جمله معروف از مایکل جردن وجود داره: من بیش از 9000 پرتابو خراب کردم، تقریبا 300 بازی رو شکست خوردم، 26 بار ضربه های سرنوشت ساز بازی رو خراب کردم و اعتماد دیگران رو با اشتباه در پرتاب شکستم. من در تمام زندگی مدام شکست خوردم و به همین علت است که موفق شدم. بیاید این گفته او را بررسی کنیم. مایکل جردن با شکست‌های مختلفی مواجه شد، اما هرگز تسلیم نشد و ادامه داد. او یه جادوگر نبود که هیچگاه شکستی نداشته باشه یا ضربه ای رو خراب نکنه، بلکه بازیکن با استعدادی بود که استعداد خودش رو توسط ساعت‌ها تمرین به دست آورده بود. او ضربه‌های زیادی رو از دست داد، اما آنقدر به بسکتبال علاقه داشت که تلاش‌هایش رو ادامه میداد و هرگز متوقف نمی‌شد. او تمام مسابقاتش رو برنده نشد، اما می‌دانست شکست‌هایش گام‌های عادی برای رسیدن به موفقیت هستند و به همین علت هرگز تسلیم نشد. به عبارت دیگر، اگر مایکل جردن اینقدر سمج نبود، احتمالاً پس از شکست یا پس از خراب کردن چند صد پرتاب همه چیزو فراموش می‌کرد و یه فرد عادی باقی می‌موند. چند جمله انگیزشی مایکل جردن: نبوغ بازی رو میبره، اما کار تیمی و هوش برنده رقابت میشه. من میتونم شکست رو قبول کنم، همه در بعضی چیزها شکست میخورن، اما نمیتونم تلاش نکردن رو قبول کنم. همیشه یه وضعیت منفی رو تبدیل به یه وضعیت مثبت کنید. محدودیت ها شبیه ترس میمونه، بیشتر اوقات توهمه. من دوباره و باز دوباره شکست خوردم در زندگیم و این دلیل پیروزی منه. اگر میخواهید پیروز شوید، همیشه مانع در پیش روی شما خواهد بود. برای من همین اتفاق افتاده است، برای همه همینطور. اما موانع نباید شما را متوقف کنند. اگر شما به سمت یک دیوار میدوید، دور نزنید و متوقف شوید. سعی کنید از دیوار بالا روید، از آن رد شوید و بر آن غلبه کنید. بعضی افراد میخواهند که به موفقیت برسند. بعضی افراد آرزو میکنند که به موفقیت برسند، اما دیگرانی هستند که موفقیت را میسازند. اگه سخت تلاش کنی، نتیجه آن را میبینی و در زندگی نیازی به هیچ میانبر دیگری پیدا نمی‌کنی. سابلیمینال افزایش مهارت در بسکتبال و موفقیت به سبک مایکل جردن چه دستاوردی برای من داره؟ افزایش استعداد و مهارت‌ها و توانایی‌های بسکتبال به سبک و روش مایکل جردن، جدیت در انجام تمرین‌ها، اشتیاق سوزان، موفقیت و معروفیت، هوش و خلاقیت بالا در انجام حرکات، سرعت بالا در حرکت در زمین، آمادگی سیستم تنفسی برای حرکات شدید و سریع، انعطاف‌پذیری بالا و آمادگی برای هر گونه پرش، توانایی و مهارت بالا در حرکات 2 نفره و کلی تأکیدات دیگر. برای آشنایی بیشتر با این سابلیمینال و دیدن تأکیدات بیشتر و کاملتر به چنل تلگرام ما مراجعه کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.